تقریبا به این نتیجه رسیدیم که محبت یک نوع انجذاب است، کشیده شدن به طرف محبوب است، یک کشیده شدن آگاهانه، مثل انجذاب به طرف مغناطیس نیست، یعنی دل به طرف او متوجه میشه. معمولا اون جایی که آدم چیزی رو دوست می‌داره یک امتیازی در اون شیء می‌بینه که به تعبیر متعارفش میگیم یک کمالی داره. آدم یه شخص بنده خاص و خدا رو خیلی دوستش می‌داره، آدم مؤمنین اون ممکنه نه هیچ ظاهری هم هیچ جا امتیاز ظاهری هم نداشته باشه، ولی اون امتیاز معنوی و روحی که داره، یک کمالی را، یک جمال معنوی را در او احساس میکنه که به طرف او کشیده میشه. یه وقت هست نه، چیزی را دوست داریم که اون وسیله هست برای رسیدن به یک محبوبی. فرض کنیم میخواد با دوست داریم بریم کربلا، هممون دوست داریم. اگه یک کسی بیاد بگه من هزینه سفر کربلاتون رو میدم، هزینه‌ش چی، وسیله هم فراهم میکنم، فردای ماشین شخصی در خونتون میبرمت کربلا و برمیگردیم، چقدر دوستش می‌داریم ما؟ اگه این کار نکرده بود دوستش نمی‌داشتیم، اون عادی. اما چون این وسیله است که ما برسیم به یک محبوب اصلی، این هم رو به خاطر اون دوست می‌داریم. ولی گاهی به محبوب اصلی رسیدیم، اونم رو دوستش داریم، محبت هم مال اوست، اما لازمه اون محبت اینه که متعلقاتش هم رو دوست بده. وقتی آدم یک کسی رو دوست داره، اون چه به او تعلق داره، یک نشانه ای از او داره، یک ارتباطی با او داره، اونم رو دوست میده. زری ها دوست داریم میبوسیم، زری خود آهن نقره از طلاست، اون جای دیگه هم آهن و اینا زیاده، اونا ما دوست نمیداریم. این چون متعلق به حضرت معصومه است. این که شیعه ها و اینا علاقه به اهل بیت دارن، در و دیوار خونشون رو دوست دارن، میبوسن، خاکش رو به سر و چشمشون میکشن، اینا یه چیز طبیعی است. اونایی که نمیفهمن از محبت خیلی سر در نیاورده. عالی ترین مرتبه محبت، اصیل ترین محبت باید به اصیل ترین محبوب تعلق بگیره که اصیل ترین کمالات رو داره و اون ذات مقدس پروردگاره. همه چیز دیگه به تبع محبوب است. اینجا مرکز مقاومت است.